دوستای نازنین هم سلام. عرض ادب و ارادت و احترام. تو این ویدیو کوتاه میخوام براتون در مورد قدرت تمرکز و ضمیر ناخودآگاه صحبت کنم. ببینید خیلی این روزا در مورد ضمیر ناخودآگاه حرف میزنن، خیلی هم حرفای قشنگی میزنن، منتها خودشون واقعا نمیدونن چیزی از قدرت ضمیر ناخودآگاه استفاده کنن. ضمیر ناخودآگاه در واقع اون مایندست ماست. ببینید مغز ما به صورت برنامه‌ریزی شده که یه سری اطلاعات همیشه در دسترسه. همین الان دست میزنم، من دارم حرف میزنم، شما دارید گوش میکنید، سریع اطلاعات پروسس میشه تو مغز شما. ولی اون پایین مغزتون یک شخصیتی نهفته است که این میاد، الان من که دارم حرف میزنم مثلا بعضی جا میگه درست میگه، غلط میگه، نظر میده، اصلا خیلی موقع داره با خودت حرف میزنه. این قسمت خیلی کار بزرگی میکنه. یه بخش اون پشته که اصلا ما به اطلاعاتش هم دسترسی نداریم، ولی اونجاست. مثلا دقت کنید، یه جا داری رد میشین، یه بویی میاد، یه صدایی میاد، شما تا یه خاطری با همون کیفیت براتون زنده میشه. خیلی مغز آدم و سیستم افکار آدم عجیب و پیچیده است. من میخوام بهتون بگم که ضمیر ناخودآگاه شما و مغز شما خیلی قدرت عجیبی داره. شما نگاه کنید، الان ابر کامپیوترها نمیتونن کاری رو که ضمیر ناخودآگاه و مغز شما میکنه انجام بدن. همین الان من اینجا نشستم دارم حرف میزنم، سلول های بدن من، اکسیژن، تمام این موارد ارتباطشون، سوختشون، یه عالمه کار، مثلا دارن سلولای مرده رو خودشون میخورن، آشغالا رو بدن بیرون میکنن، اینقدر کار میکنن. میلیاردها میلیارد سلول در هر لحظه داره از مغز دستور میگیره. شما دارید به من گوش میکنید، قلبتون داره کار میکنه، شش داره کار میکنه، نمیدونم معده و کبد و رود و همش داره کار انجام میده. دونه دونه اگه یه لحظه مغز فرمان غلط بده، اینا از دور خارج میشه. شما پیش خودتون حساب بکنید چه قدرتی مغز آدم داره، چه قدرتی ضمیر ناخودآگاه داره. ضمن این که هر فکر و هر رشته فکری که در مغز ما عبور میکنه، در واقع این یک ارتعاش و یک موجه، یه موج الکترونیکه. این امواج الکتریکی به نظر ماهایی که اینجوری فکر میکنیم اگه به صورت مداوم تکرار بشه قدرت بسیار بسیار زیادی داره. من تو بارون اندر نشستم که حال خوب بهم دست بده. اگه بدونی چه حال خوبیه اینجا تو این بارون، صدای بارون میخوره بهترم به کاف شهرم، اینقدر لذت بخشه. اومدیم یه جای بسیار زیبا تو آب گرم، الان میریم توی استخر آب گرم معدنی، بارون میخوره به صورتمون، از لحظه لحظه ها لذت میبریم. جای شما سبز. ضمیر ناخودآگاه شما با یه قانون کار میکنه و اون قانون ورودی ها و کنترل ضمیر خودآگاه. اینجوریه که هر چیزی که شما دارید بهش توجه میکنید، دارید بهش گوش میکنید، در مجاورتشید، در معرضش هستین، به صورت لحظه‌ای داره شما رو میسازه. اول شما اطلاعات رو میدین به ضمیر ناخودآگاه. بچه که به دنیا میاد لوحش پاکه، خیلی اطلاعات اولیه نداره، یه سری چیزای غریزی توشه. مثلا مار از کنار بچه رد میشه، بچه نمیترسه. ولی همین بچه وقتی آروم آروم بزرگتر میشه، مار میبینه میترسه. چرا؟ تو طی سالها یه عالمه اطلاعات حواسش نبوده، یه برنامه تلویزیون داشت پخش میشد، خودش حواسش نیست، ولی اون داره میگه مار خطرناکه. یا مادرش مار رو دید پرید. ما یه بخشی داریم اسم آمیگدالا تو مغزمون یا آمیگدالا. این کارش چیه؟ کارش اینه که اطلاعاتی که برای خطره جمع میکنه میاره توی ذهن شما انباشته میکنه تو مغزتون. بعد یه جایی شما مثلا ما رو که میبینی خودت حواست نیست، این خودش اتوماتیک دستور میده به مغز که الان باید بترسی. کلن ترس ها، نگرانی ها، قضاوت های ما بیشتر به صورت ناخودآگاهه. حالا شما حساب کنید یه ابر کامپیوتر به اسم ضمیر ناخودآگاه دارید، هر اطلاعاتی بهش بدین بعدن این شما رو کنترل میکنه.
خب ببین راهکار مشخص شد. ما بیایم شروع کنیم به خودمون اطلاعات درست بدیم. مثلا من خودم در روز هر روز به خودم میگم به خودم اطلاعات درست و انتخاب شده میدم. به خودم میگم که من در هر لحظه به سمت پول و ثروت و آرامش بیشتر در حرکت هستم و اینو تکرار میکنم. من در هر لحظه به سمت پول، ثروت و آرامش بیشتر در حرکت هستم. شما هم تکرار کنید. من در هر لحظه به سمت پول، ثروت و آرامش بیشتر در حرکت هستم. شما ضمیر ناخودآگاهتون رو یه نکته خیلی خیلی کلیدی و فوت کوزه‌گریش اینه که مثل بچه 3-4 ساله است. هیچ قضاوتی از خودش نداره. یعنی هر اطلاعاتی بهش میدی جمع میکنه که واقعا مار خطرناکه یا نه. ضمیر ناخودآگاه اینو میبینه، میده به آمیگدالا تو سنسورش نگه میداره. دفعه بعد مار ببینی میترسی. چرا ما از خیلی از این سوسکای کوچولو میترسیم؟ به ما گفتن این کثیفه، نمیدونم چندشاوره، در حالی که اینا خیلی هاشون موجودات خوبی هستن و برای زندگی ما لازمن. خب شما سعی کنید اطلاعات درست به ذهنتون بدید. این اطلاعات میتونه از طریق گوشتون باشه، میتونه از طریق مجاورت باشه، کنار آدمای مثبت باشه. شما در معرض کی هستین؟ در معرض چه افکاری هستین؟ دارین با خودتون صحبت میکنین، چی به خودتون میگید؟ همون اون حرفا، همون اون آدمها، همونایی که کنارتون هستن دارن الگوهای فکری شما که ما بهش میگیم پارادایم رو میسازن. پارادایم از پارادیگما میاد، یعنی something stands for something else. یه چیزی یه چیز دیگه ایجاد میکنه. ما رو میبینی میترسی، در حالی که مارش اصلا ترسناک نباشه. خیلی از مارا هیچ خطری ندارن، ولی ما میبینیم میپریم. چرا میترسیم؟ این ضبط شده. اگه ما رو دیدی بپر، این میشه یه پارادایم. این اتفاق افتاد، این حرکت رو بکن، این میشه یه پارادایم. پارادایم های ما رو داره کنترل میکنه. ما میتونیم اطلاعات رو بریزیم دور. مثلا یکی از آسانسور میترسه، آسانسور دیدی بترس، در حالی که میتونیم شروع کنیم به خود بگیم آسانسور خیلی هم لذت بخش. و بعد کم کم اگه اینو تکرار کنید و در معرضش باشید و مدام استفاده کنید، ترستون میره پیکارش. شما وقتی در معرض باران باشید، زیبایی باشید، حس خوب باشید، آروم آروم ذهنتون به سمت اتفاقات مثبت میره. بزرگترین راز خوشبختی اینه که خودتون رو در مجاورت اطلاعات خوب قرار بدید. اشخاص خوب، انرژی خوب، افکار خوب. به خدا قسم ظرف مدت کمتر از 6 ماه معجزه میکنه. شما شروع میکنید رفتارهای متفاوتی میکنید، سیستم بدنیتون بهتر میشه، حالتون خوب میشه و زندگی به مراتب براتون زیباتر میشه. امتحانش کنید. قدرت ضمیر ناخودآگاه نامحدوده. به هر چی فکر کنید، در معرض هر چیزی که باشین، اون کم کم ضمیر ناخودآگاه شما رو برنامه‌ریزی میکنه و ضمیر ناخودآگاه زندگی شما رو برنامه‌ریزی میکنه. حالا من بگید با چه آدمایی ارتباط دارید؟ تو چه جور محیطی هستید؟ چه حرفایی به خودتون میزنید تا من بهتون بگم شما چجوری زندگی میکنید. عاشقتونم. برای دیدن ویدیوهای بیشتر در این زمینه میتونید موفقیت رو به اضافه کلیدواژه ملک‌پور سرچ کنید. من اطلاعات بسیار بسیار مفید در این زمینه گذاشتم، میتونید رایگان ازشون استفاده کنید. عاشقانه دوستتون دارم. هر کجا هستین اطرافتون بعد از این قاب زیبای اینجا زیبا باشه. یا